گاهی وقتا در قسمت ستونها ما تیر نیم طبق داریم. اینجا گفته تیر در تراز مشخص طبق جزئیات پله به صورت شمشیری اجرا گردد. اینجا اگه دقت کنید این ستونی که اینجا کشیده تو این مقطع اینجا بهمون دو تا مقطع نشون داده که در واقع تیر نیم طبقه پله است، یعنی پله میاد به این تیره وصل میشه. موقعی که ما داریم این ستون رو اجرا میکنیم و آرماتور بندی ستون که تمام شد شروع کردیم به قالب بندی، باید حواسمون باشه این قسمت قالب رو آزاد بگذاریم، یعنی قالب رو باز کنیم، یک تکی قالب رو نبندیم و ریشه هایی یعنی آرماتورهایی رو به صورت یک سرخم اینجا قرار بدیم که بعدا بتونیم تیر نیم طبقه پله رو اجرا کنیم. اگه این کار رو نکنیم بعدا در اجرای تیر نیم طبقه مشکل برمیخوریم. توی ستون ها دقت کنید، همیشه الان میبینید که تمام ستون هایی که اینجا وجود داره به جز این طبقه که اینجا میبینید و قسمت خرپشته همشون تیر نیم طبقه دارن. پس تیر نیم طبقه رو حتما مد نظرتون باشه. جزئیاتش کجاست؟ جزئیاتش توی قسمت پله باید بریم نگاه کنیم. توی قسمت پله جایی که میخواد پله به این تیر نیم طبقه وصل بشه، جزئیات تیر نیم طبقه رو با اون نشون داده. این ستون و این ستون همون ستون هایی بودن که ما تیر نیم طبقه داریم توشون. توی جزئیات بهمون گفته 40 در 45 ابعاد این مقطع است و دو عدد فی 22 در قسمت پایین میخوره، طولش هم 5 متر و 90 و در قسمت بالا طول 2 متر و 20 سان 3 عدد فی 22 میخوره در قسمت سمت چپ و قسمت سمت راستش. خاموتش هم بهمون نوشته خاموتش فی 8 فاصله چون 6 سانتی متر، اینجا فی 8 فاصله شون 8 در قسمت وسط و فی 8 فاصله 6 هم در قسمت انتهای تیره. 20 عدد خاموت اینجا، 20 عدد در قسمت انتها و 26 عدد هم در قسمت وسط میخوره. این جزئیات نحوی اجرای تیر هم ما تو قسمت اجرای آرماتور تیر و قالب بندی توضیح میدیم. منتها ما همین الان که میخوایم قالب بندی ستون انجام بدیم و بتون ریزش رو انجام بدیم، باید این آرماتورهای انتظار این تیر رو قرار بدیم، یعنی تعداد 2 عدد فی 22 و تعداد 3 عدد فی 22 در قسمت بالا. این آرماتورها همین الان به صورت یک سرخم توی ستون قرار بدیم. الان ستون اگه نگاه کنید ما در این قسمت تیر نیم طبقه داریم که بعدا پله میاد وصل میشه به این تیر نیم طبقه. موقعی که آرماتور بندی ستون انجام شده این قسمت از قالب یک مقدار باز نگه داشته شده و تو اون ارتفاعی که مشخص شده بوده این آرماتورها به صورت یک سرخم داخل این آرماتور ستون قرار میگیریم و بعد که بتون ریزی میشه این قسمت خم آرماتور تو این بتون ستون گیردار میشه و خودش رو نگه میکنه که بعدا این تیر میاد آرماتورهاش به صورت کامل اجرا میشه و تیر پله وصل میشه به این تیر نیم طبقه. پس ما توی مرحله ستون فقط میریم آرماتورهای طولی تیر نیم طبقه رو مد نظرمون قرار میدیم و اجرا میکنیم. این برگ از نقشه اگه نگاه کنید ستون C1 در قسمت پایین گفته این قسمت دیوار برشی اجرا میشه، فقط در قسمت انتها ما ستون داریم، یعنی ستون C1 فقط در قسمت خرپشته داریم و توی خرپشته ما دیوار برشی دیگه اجرا نمیکنیم. پس این قسمت از ستون که نوشته بود C1 در قسمت پایین ما این ستون اجرا نمیکنیم و در واقع ستون در دل دیوار برشی هست. ستون C3 رو اگر نگاه کنید ما تا قسمت پشت بام ادامه پیدا میکنیم و به خرپشته نمیره. پس تمام ارتفاع ستون ها رو ما میتونیم تو این جزئیات ارتفاعی ستون نگاه کنیم. مقطعش هم نگاه کردیم، طول آرماتورها و خاموت‌ها رو هم کامل به دست آوردیم. در قسمت انتها هم وقتی آرماتور میرسه به قسمت انتهای سقف اونجا خم میشه به روی آرماتور سقف ما و دیگه این آرماتور ستون رو به صورت ریشه انتظار قرار نمیدیم. کما اینکه شما توی شهر میبینید اگه پشت بوم ها رو نگاه کنید خیلی از ساختمون ها میان ریشه ستون همش رو آزاد قرار میدن. به لحاظ نظام مرسی موضوع مشکل داره، به خاطری که وقتی شما آرماتورها رو به صورت آزاد قرار میدین به مرور زمان دچار زنگ زدگی و پوسیدگی میشن و این پوسیدگی منتقل میشه به آرماتور قسمت پایین ستون ها و همینجور ادامه پیدا میکنه. پس آرماتور انتهای ستون رو حتما باید خم کنیم روی سقف و موقع بتون ریزی سقف این آرماتور توی سقف قرار داشته باشه. یه نکته دیگه که باید نگاه کنید در مورد خم کردن آرماتورهای طولی ستون توی طبقاته. اینجا اگه نگاه کنید توی این قسمت نوشته 1:6 با این آرماتور خم میشه. خمش هم اینجا داریم میبینید. این خم اینجا اومده نشون داده بهمون. گفت این آرماتور انتظار ستونه، آرماتور بعدی که میاد اینجا قرار میگیره باید یک خمی داشته باشه که این خمه بیاد کنار آرماتور ستونه قرار بگیره که در مورد این خمه هم جلوتر کامل به شما توضیح میدم. موقعی که میخوایم آرماتور ستونها رو اوورلپ کنیم ما دو تا آپشن داریم.
یکی که به صورت متعارف این آرماتورها رو کنار همدیگه قرار بدیم و اوورلپ کنیم. اوورلپ آرماتورها رو بهمون نشون داده، مثلا اینجا گفته 1 میلیون 40 با اینا اوورلپ بشن. آپشن دومی که در حال حاضر خیلی هم استفاده میشه اینه که بیایم مینیگردها یا آرماتورها رو جوش سر به سر بزنیم که بهش میگن جوش فورجینگ. یعنی به جایی که بیایم 1 متر و 40 سانت اینجا آرماتور اوورلپ کنیم، از اینجا در واقع این دوتا آرماتور به همدیگه جوش میشن. منتها جوشش جوش مخصوصیه، جوشی نیست که با الکترودهای توی بازار و دستگاه جوش دستی جوش کاری بشه. چون اگه ما بیایم آرماتور رو به روش دستی با الکترود جوش کاری کنیم، در واقع سطح مقطع آرماتور رو کم کردیم و این کاملا مشکل داره. پس جوش مخصوصی وجود داره که بهش میگن جوش فورجینگ، که در واقع میاد یک حوضی مذابی اینجا ایجاد میکنه که این آرماتورها میان توی این حوضی مذاب و به هم دیگه متصل میشن، که در ادامه فیلم نحوه جوشکاری فورجینگ هم به شما نشون میدم که بدونید به چه شکلی نیروهای فنی مخصوص جوش فورجینگ میان آرماتورهای شما رو جوشکاری سر به سر میکنن. اینجایی که میبینید ما فنداسیونمون قبلا اجرا کردیم و ریشه ستون‌ها از قبل گذاشته شده. به تعداد خاموت‌های مورد نیاز هر ستون خاموت‌ها آماده شدن و داخل همین ریشه‌ها قرار دادیم. یعنی اومدیم تعداد خاموت‌هامون محاسبه کردیم و به همون تعداد خاموت‌ها رو همین الان توی ریشه‌ها گذاشتیم و بعد آرماتورهای طولی ستونمون هم که محاسبه کرده بودیم برش داده شده و اون آرماتورها میان اوورلپ میشن به این آرماتورهای ریشه. آرماتورهای ریشه هم که می‌بینید بالا پایین هست، یک سریشون 240 بریده شده و یک سریشون سمتری بریده شده. این اعداد 240 و سمتری هم برای اینه که هم پرت بشه، همین که 50% اوورلپ هر آرماتور بالا پایین میفته. خم خاموت هم بهتره توی ستون یکی درمیون بچرخه، چپ و راست بشه و حتما هم مد نظرتون باشه که قلاب هر دو سمت خاموت باید 135 باشه. توی پروژه آرماتورها به جای اوورلپ جوش سر به سر یا جوش فورجینگ شدن. جوش فورجینگ کمک میکنه اون تراکم آرماتورها توی ستون کمتر بشه، چون وقتی اوورلپ میشن تراکم آرماتورها خیلی زیاد میشه. اینجا آرماتورهای طولی ستون همشون فورجینگ شدن و حالا خاموت‌ها رو با توجه به فاصله‌ای که توی نقشه داده به ترتیب همشون بسته میشن. این فاصله‌ای که می‌بینید توی نقشه برای ما 8 سانتی متر داده بود، ولی گاهی وقتا طبق نقشه‌ای که نشونتون دادم ممکنه فاصله خاموت‌ها در پایین و بالا کمتر باشه و در وسط ستون فاصله‌ها بیشتر باشه. سنجاقی ستون هم بسته شده. فقط نکته مهمی که توی گذاشتن سنجاقی باید دقت کنید اینه که سنجاقی قلابش باید بیفته دور آرماتور طولی ستون، نه دور خاموت‌ها. این نکته رو حتما مد نظرتون باشه.